سلام، من علی رفتی هستم. دفتر مرکزی شرکت خورد هستیم. امروز میخوام این ویدیو جذاب رو بهتون معرفی کنم. پس اگر به خودروهای کلاسیک علاقه‌مند هستید حتما تا آخرین ویدیو همراه من باشید. خودرویی که ملاحظه میکنید دومین نسل از BMW E28 هست با کد اتاق E28. این خودرو از سال 1981 تا 1988 روی خط تولید بوده و توسط آقای کلاوس موته طراحی شده. آپشن های زیادی روی این خودرو وجود داشته، از جمله ترمز ABS، چک کنترل، کروز کنترل و آنبورد کامپیوتر. اولین نسخه M سری 5 هم با این اتاق معرفی شد با پیشرانه بسیار قدرتمند S38 که قدرتی معادل با 256 اسب بخار که بی همتاست. موتور این خودرو 6 سیلندر است. کد انگلیس 200 سیستم سوپرسونیک موتور. این موتور قدرت حدود 125 اسب بخار تولید می‌کند. گیربکس 5 سرعته دستی، فرمان هیدرولیک، آینه‌های برقی و سانروف از دیگر آپشن‌های این خودرو هستند.